بسم الله الرحمن الرحیم. صبح همهتان بخیر. با امید از اینکه جور و صحتمند باشید. در درس‌های گذشته اگر کس مشکل داره میتونین پرسان کنین. خب اگر مشکل نیست پیش میریم. ما شما روز خیر. I think ایجا در لاراول پروژکت در ویوز کار کرده بودیم و در راوتس کار کرده بودیم. یعنی اینجا گفته بودیم که اگر این فایل ها رو ما کلوز کنم و این پروژکت رو رن کنم. So in the terminal I have to run the artisan command in order to run the development server. So I'll say php artisan serve. وقتی development server ما رن شد ما میتونیم که پروژکت خود لود کنیم در براوزر. Alright, now if I get to this IP address I'll see my project. So this was these were the files that we used to manage in our Laravel project, and I think furthermore we had a couple of more routes named about, and another one was I think std, if I'm not mistaken. Yeah, so these are the three blade files, the view files that we created previously. ای بلید ها را ما شما ایجا در ویوز دایرکتری در داخل ریسورسز ساختیم و همیجا جایش هست. همیجا باید یا ساخته شوند. در ضمن برای که این ویو فایل ها را بلید فایل ها را ما اکسس کرده بتانیم در web.php برای راوت ها را رجیستر کرده بودیم و بعضی از مثال ها را ایجا کار کرده بودیم. We furthermore had a test route که ما برای ما فقط یک چی را ریترن میکردی test route. برای ما شما فقط یک string return میکرد, just a demo in order to see that we can return anything from a route request, and if that is a proper view then we can either return a view or maybe the result of some logic or anything else. We can either return some JSON data, some AJAX call might be handled in here, anything that you have already previously learned. So these are our routes, and these routes in here some have logic, some directly return a view. یک راه استفاده از به اصطلاح راوت ها از یک استفاده از ای web.php فایل است, ولی تنها راهش نیست. یعنی ما میتونیم که با یک طریقه خوبتر از این پیش بریم. برای از اینکه این رقم که ما شما راوت ها را منیج کردیم, these are the closures. این کل راوت ها را که شما دیده میتونید در PHP که بازشان دیفالت منیج شاید بوده باشن اگر کدام پکیج و API یا کدام لایبرری شما یوز میکنین, و بازشان اینجا که ما منیج کردیم به خاطر دیدن نیازی اگر شما در ترمینال بیاین و در کماند لاین در یک جای شما نوشته کنین php artisan route colon list. If you hit enter, it will return all the registered routes in this application. The application هر قدر registered route ها که است وارا شما اینجا دیده میتونید. So these are the registered routes with us. As you can see, about route, users route, CSRF cookie which we have not used it but it is there, the root route, the std route and the test route. And then meanwhile what they do is also displayed in here. But as we can see route های که در closure ما شما manage کردیم برای ما شما چیز نمیبینیم. در ورژن های سابقی که براتون میگفت که these are closure routes, یعنی به این معنی که در خود web.php این route manage شده and we do not know که در داخل از این نام فانکشن از چی انجام میشه
آیا کدام لاجیک رن میشه، کدام پیج ریترن میشه، کدام ریکوست به جای دیگه میشه. that we don't know. So that's why as you can see فقط registered route میں and what it does, it doesn't know because it cannot get into that function, anonymous method, and it doesn't know the internal working of that method. So this is just a closure, and that is handled. It works, but it doesn't know how it works. But in the case of others, مثلا اینجا اگر شما میبینین یا اگر را میبینین، این راوتا که already توسط لاراول منیج شدن، یا یک چیز دارن اینجا، یا اگر شما بخواین دیده میتونین که یا با یک کنترلر با یک جای مپ شدن که در داخل از او لاجیک از او هست، ای راوت هندل شده و میگه که چی باید شود. با همین ترتیب اگر ما نخواهیم که با این طریقه کلوزر راوت خود منیج کنیم یا که اینجا در web.php لاجیک خود نوشته کنیم که معمولا نم باید باشه، برای که در یک اپلیکیشن hundreds of routes می باشن. اگر هر راوت ما برای کاتیش یک یا دو اضافی لاین آف کود هم داشته باشیم، اینجا hundreds of lines of code میشه تنها در web.php فایل ما که یک دردسر و جنجال است. ولی که هر راوت اقا باسانی منیج نمیشه که ما فقط یک پیج برش ریترن کنیم. برای most of the route requests ما باید که different business logic different database queries different اسکریپت ها رو اکزیکیوت کنیم و داخل باز ما شاید که یا ویو ریترن کنیم یا ریزلتش ریترن کنیم. یعنی با این قاسانی ما شما فقط پیج ریترن کردن مسئولیت ما رو ادا نمیکنه. So if we have multiple lines of code for handling a route request, for handling a user request, then this place is not sufficient. اینجا ما شما لاجیک خود نوشته نمیکنیم. قسمی که دین روز ما شما درباره MVC گپ زدیم در مدل ویو کنترلر. تنها اگر ریترن کردن ویو باشد then this might be fine. But if we wish to write application logic, then we do not write application logic anywhere but in controller files and files associated with controllers. کلی اپلیکیشن لاجیک های ما یا باید در کنترلر ها بیا یا فایل که با کنترلر ها چی هستن کار میکنن، یعنی که هم مانند کنترلر که کنترلر رو یوز میکنه، این رقم فایل ها را ما شما در اوجه اپلیکیشن لاجیک خود نوشته میکنیم. So this thing, this web.php file needs to be cleaned out, it needs to be cleared out. این فقط باید که راوت رجستریشن این راوت ریدایرکشن انجام بده، نه که ما شما این رقم لاجیک این ویریبل این all that داشته باشیم. To do that we need controllers. کنترلر ها رو روز که ما شما گپش زدیم در کجا می باشه؟ در اپ، در HTTP، در فولدر controllers. We have controllers in here. تا هنوز چون اپلیکیشن ما شما نیو آوردیم اینجا کدام کنترلر وجود نداره با جز از این دیفالت کنترلری که من کنترلر می باشه که البته از این ما استفاده نمی کنیم، ولی فقط کنترلرهایی که ما میسازیم از این کنترلر و بیس کنترلر اکستند باید شوند تا که سپورت کنترلر را داشته باشند. So here we need to have our controllers. Now, in order to have these controllers, in order to create such logic, application logic files, what we need to do, we need multiple ways in order to accomplish this task. بخاطر جور کردن کنترلر ها ما از چند راه آمده میتونیم. یک راهش خویی است که ما شما همینجا رایت کلیک کنیم سر کنترلر و قسمی که یک نورمال PHP فایل کریت میکنیم، نیو PHP فایل بگیریم از اینجا و در این فایل ما شما برش نام کنترلر را بدیم و در داخل از او کنترلر قسمی که می باشه یک کلاس می باشه که از بیس کنترلر از کنترلر کلاس اکستند میشه و او کلاس ها در کجا می باشه او لایبرری هایش یوز کنیم، eliminate support and all that ایش یوز کنیم. یک طریقش است. معمولا it is not an advised way, but if you have already a controller in somewhere else در کدام پراجکت دیگه غیر رقم اکتر کنترلر دارین میتونین از جو کاپی کنین اینجا پیست کنین. اگر سپورت کودش باشه از مدل ها و دیگه سرویس هایی که کنترلر استفاده کرده در پراجکت ما باشه it will definitely work. یا هم میتونین در لاراول داکومنتیشن بیاین در بخش کنترلر اینجا ایده میتونین یک بیسیک لیاوت کنترلر می باشه. این متدش خب آپشنال است، شما میتونین بگیرین نگیرین، ولی در کل هر کنترلری که جور میکنین میبینین که کنترلر شما یک کلاس PHP می باشه، قسمی که شما یک ساده کلاس PHP را جور میکنین، ولی این از کنترلر لاراول اکستند شدگی می باشه، پرنت از این کنترلر می باشه، انهرت کرده از او.
و دیگه یا آپشنال هستن، اگر کدام ویو یا کدام مدل یوز میکنین then you can do that. other than that this is necessary. برای از اینکه این کنترلر که ما شما اکستند میکنیم این باید دی فایل معرفی شود and this is just a class. if you can just copy this code and paste it in your own controller it will work if you have these models. یار اگر شما دیلیت کنین یعنی که استراکچر کنترلر فقط اینی قدر است که اسم که کلاس می باشه. یعنی که به این طریقه هم شما میتونین که یک کنترلر کریت کنین. اینجا در کجاست؟ اگر درباره کنترلر ها میخواندین در داکومنتیشن پیچ لاراول که آمدین اینجا در بیسیکس بین، در کنترلرز بین، اینجا برایتان مکمل فهم و مکمل بیسیک تو ادوانس تاپیک کنترلر تشریح کرده که بسیار یک تاپیک مهم و کلان است. you might understand it up to some extent تا موجه بخوانیم کفایت میکنه. او دیگه طریقش بود. سوم طریقش که most advised method است این است که ما شما وقتی که در پیچ لاراول کار میکنیم ما شما نباید که مانند بیسیک PHP فایل منیجمنت ما انجام بدیم. یعنی که ما نباید که فایل منوال کریت کنیم، منوال کود کنیم، فایل منوال کاپی پیست کنیم. این رقم اگر ما میکردیم then why were we using the Laravel؟ این کارها را خود لاراول باید برای ما منیج کنه. برای این لاراول ارتیسن کماند ها داره. یعنی اگر ما شما بخوایم که اتوماتیکلی ما با لاراول کماند بتیم که برای ما کنترلر را کریت کنه او اتوماتیکلی فایلش کریت کنه، در جای درستش کریت کنه، استراکچر بیسیکش تیار داشته باشه و ما فقط لاجیک خود دو نوشته کنم. then for that you just need this artisan command. ای اتوماتیکلی در همون دایرکتری کنترلرز براتان با همون نامی که شما میخواین یک کنترلر میسازه. See, let's just work on it. اگر حالا بخواسته باشم که اینجا یک custom controller رو داشته باشم then just go to your terminal and here write an artisan command. این رقم PHP artisan command نوشته کنین که PHP artisan make colon controller. make یک کماند artisan است که توسط از ما anything را جور کرده میتونیم within PHP. we can make a view, we can make a model, we can make controller, we can make different types of, we can make migration, we can make different types of models in views in controllers in a combination of that in other files. اینجا باز از اینکه ما شما گفتیم PHP artisan make and then colon then you can give it the name what do you wish to make. ما میگم که میخوایم که یک کنترلر را جور کنیم. اگر میخواین که پسانتر درباره مدل گپ میزنیم باز میگن که مدل جور میکنم. اگر میگن که ویو جور کنم قسمی که دینا روز ما شما منوال ویو داشتیم از کماند میتونیم یک ویو جور کنیم. ولی او کارهای فرانت اند کی است پیج جور کردن و ویو جور کردن و مارکاپ او چیزا معمولا I don't know یا خب پرکتیس ماست یا معمولا کل مردم در فایل منیجمنت رو آسانی میکنن. برای از اینکه بک اند دیولپرها لاراول دیولپرها زیاد سر و کار کتی ویو ندارن که view as from scratch جور کنن. they just grab the view from somewhere. یعنی از کدام template از کدام ready-made جای یک view میگیرن and that's just dump it in the resources directly and then they manage that view using these controllers. so that is up to you که شما توسط کماند جور میکنین یا اورا فایل وارد کپی پیست میکنین up to you. but now if you wish to make a controller then php artisan make controller and after that you can just give the controller a name. Are you all active? I heard a beep sound. I hope we are fine. Okay, so صداقت دسین رازی all right. What session? هوستن Okay. Uh, خب آره اگر درباره چی گفتیم کنترلر اگر یک کنترلر را برایش یک نام میتیم مثلا PHP artisan make controller then you can give it any name. فقط امو کنونشن باید مراد کنیم که در لاراول نیمینگ کنونشن زیاد مهم است برای از اینکه لاراول automatic understanding of the things داشته باشه. گرچه ما هر نام داده میتونیم بالای نمیشه کدام ایرر یا کدام ایشیو ریز نمیشه ولی اگر پراپر نیمینگ کنونشن ما شما مراد نکنیم مشکلی که به وجود میاد این است که باز ما شما باید کد اکسترا نوشته کنیم. برای از همو یک غیر معمول نام اگر ما استفاده میکنیم باز پس در کد باید معرفی هم کنیم که این نام ما برای چی هدف استفاده کردیم کاری چی است.
معمولا برای نیمینگ آف کنترلرز کنونشن در لاراویل ای است که ما شما برای هدفی که کنترلر می سازیم در نام کنترلر مو هدف ما باشه. یعنی سعی کنین اگر کنترلر را به خاطر از این می سازیم که لاجیک پیجز ما را داره، پیجز هندل میکنه، then that might be pages controller. اگر هدف ما است که کنترلر لاجیک استودنت منیجمنت داره، یعنی که کارهای استودنت انسرت، اپدیت، دیلیت، شو، student ID, student all this, then that should be student controller. مثلا اگر ما میگیم که کنترلر ما کش منیجمنت داره، then that might be cache controller. این رقم یک کنونشن در لاراول وجود داره که برای مدلی که برای هدفی که برای انتیتی که ما شما یک کنترلر را میسازیم، این را خب میفهمیم که جاری ما شما کل لاجیک از یک فایل نمیمانیم. یعنی آبجکت اورینتدلی که پیش میریم باز حتما یک کلاس می باشه، یک آبجکت می باشه که ما شما میخوایم توسط یک کنترلر مخصوص رو هندل کنیم. Then just give it the name of that specific entity that you wish to write application logic for in this controller. So you can just name it anything, but you can follow the standard naming convention of Laravel. حالا مثلا اگر من حیث تست ما میگم که کنترلر پیج های مرا منیج میکنه, then I can just make it like page یا که pages controller. And by convention, it is important to write the controller first letter capital at the end of every controller. ای برای ما در راوت منیجمنت و در کال ها کمک میکنه که ما تفکیک میکنیم که آیا ای کنترلر است یا که مدل است یا که ویو است یا که کدام سرویس است یا که کدام ترید است یا که دیگه چیز است یا که کدام مایگریشن است. یعنی ما شما اگر پیجز کنترلر داریم پس آنتر باز میبینیم که برای ما شما پیجز ویو هم داشته شاید باشیم, شاید پیجز مدل هم داشته باشیم, شاید دیگه بخشار را داشته باشیم که همین پیجز ریفلکت میکنه. ولی چون که ما اینجا داریم که لاجیک پیجز یک جای, دیتابیس پیجز دیگه جای, ویو پیجز دیگه جای, سرویسز پیجز دیگه جای, به او خاطر در آخرش اگر بگیم که pages controller, then we can identify that this is a controller file and not a model file or not a view file. So that is an important thing. یعنی که معمولی است که در آخر هر کنترلر ما by convention capital after the name by capital controller نوشته میکنیم. And that's it. If you just hit enter and the command is right, you will see that the controller created successfully where in this path. این پاth هم میبینین, در این پاth به این هم کنترلر آمده. حالا اگر شما در اینجا بیاین in your application, let's minimize it, you will see that the pages controller is added in this controller directory. Now if you wish to open this pages controller, you will see همون structure که ما پیشتر براتون نشان دادم, it doesn't contain any extra thing. اینجا میبینین قسمی که یک عادی کلاس جور میکردیم ما شما در آبجکت پروگرامینگ. A controller is just a PHP class. pages controller به همون نام گفته بودیم نه که by convention پرکتس ما باشه که فایل ما که با کدام نام باشه کلاس ما با همون نام باشه. میبینین که convention یک استاندارد واری است. pages controller.php نام فایل ماست. pages controller در داخلی php automatically برای ما یک کلاس جور کرده و برای از اینکه controller support و controller related operation را انجام بده, it is extended from the controller class. which class? this controller class. و این controller class باز از base controller extend شده که در لایبرری های وجود داره. اینجا شما ایده میتونین که base controller باز در اینجا وجود داره. اگر شما پشتش بگردین باز شما میتونین که او را ببینین که در چی لاجیک است. So see, this is how we can simply create a controller. In order to use this controller, we need to, in order to extend from this controller, we just need to add it. اینجا گفتیم که از کدام namespace استفاده میکنه. در داخل app, در HTTP, در controller, سی controller وجود داره. This is for this one. And furthermore, this is for this one که ما شما میگیم که ای pages controller ما در کدام namespace اد شود. Furthermore, ای optional است کسی که میبینین تانوز یوز هم نشده. اگر ما کدام user request اینجا استفاده میکنیم, then we can just use this request ready-made class, but since we are not using it, we can either remove or let it be. اگر به درد ما خورد استفادهش میکنیم. This way we can just create a PHP, a Laravel controller in Laravel using the terminal php artisan command. So I hope it's clear. Now قسمی که ما شما در داخل کلاس, قسمی که در object oriented خواندیم, یا کلاس یک اینستنس یا یک آبجکت دیزاین برای یک آبجکت می باشه و در یک آبجکت ما شما چی داشته می باشیم characteristics properties in the behavior. حالی قسمی که امو کلاس های را ما در
object oriented programming handle میکنیم we can just handle this class. یعنی اگر خواسته باشیم اینجا ما شمال properties هم داشته میتونیم، خواسته باشیم methods داشته میتونیم، خواسته باشیم هر رقم که access بریزی میتیم access modifier ها anything that we wish. It is just an PHP class, we can handle it. Most of the time what we do, we just create methods and then we execute those methods, call those methods based on a user request. اینجا در داخل کنترلر حالی ما شما کاتگورایزیشن که میکنیم based on different methods. For an instance, for an example, اگر ما خواسته باشم که اینجا یک method داشته باشم let me just create a function and then just give it a name. For example, what did we have here? For example, the get about. برای که ما یک practice میکنیم این باید proper naming convention داشته باشه in a good project. But since we are practicing, I'll just give it a name. For example, I'll just say get about or I'll just give it the name of about. But since برای که ما شما وجه در راوت باز نام تفکیک کنیم که request و که method controller, so I'll just make it like get about. See, as if this. این رقم ما یک نورمال متد جور میکنیم و قسمی که در یک متد کلاس ما any logic نوشته کرده میتونیم here we can write any PHP logic. یعنی حالی ما شما در pure PHP هستیم، این تو نیست که ما از PHP برآمدیم. It could contain any variable. For example, dollar of message is equal to hello all, know who we are. So, for example, if this is a message, if there is any calculation, any logic that you wish, you can write in this method. Furthermore, ما میگم وقتی که برزی method کس call میکنه، کس request میکنه any logic that I wish I have written, but at the end I wish to return a view. ما داخل امی about view که ایجا تیار داریم ای view ما میخوایم که return کنم. So in that case you can just write return view. قسمی که ایجا ما شما گفتیم وقتی که برای about request میشه چی میکنیم؟ ای view about return میکنیم. So I'll just see, copy this or maybe cut it. Now we do not need that in there. ما میگم که وقتی که برای about page request میشه ای باید که return کنه viewer. That's it. یعنی همون چی لاجیکی که ما اینجا نوشته میکردیم آل لاجیک از اونجا ورداشته در داخل لاجیک فایل، در داخل کنترلر فایل نوشته کردیم. Execute any logic and then return any view that you wish. If you do not wish to return a view, you can return any JSON data, any normal variable data, array, string, number, anything that you wish you can return. So this way we can just create a controller, create a method and write any logic in the method, and if we wish we can return a view. Now اگر بخوایم که برای زیر راوت ما آلی این anonymous فانکشن رن میشه، اگر ما رنش کنم وقتی که با about route request میکنیم این فانکشن رن میشه که خالی است، it won't do anything. حالا میگم نه برای زیر راوت باید یک کنترلر کار شه، این anonymous فانکشنش پس میکنم و اینجا در پارامتر دوم یعنی برای زیر راوت اکشن چی بگیره اینجوری ما شما کنترلر برش میگیم که وقتی که با about route request میشه با pages کنترلر باید request بره. برای اگر کس از درسای گذشته دیده باشه ما یک کنونشن داشتیم که در داخل دبل کوتیشن نام کنترلر و نام متدی که با کنترلر باید او متد در داخل یک کنترلر خود دیفرنت فانکشن ها دیفرنت متد ها می باشه. کدام متدی که ما مشخص برای زیر راوت اکزیکیوت میکنیم او را نامش یوزینگ ات ساین میگفتیم، مثلا پیجز کنترلر ات مثلا نامی از او است get pages. But now here in Laravel 10 or might be around Laravel 7 and up تقریبا از او بعد کنونشن کمی تغییر کرده. کنونشن والی است که در اکشن والی ما شما یک اره را میگیم و در اره دو بخش والی میگیم. اول نام کنترلر یا که کلاسی کنترلر که عبارت از مثلا پیجز کنترلر ای رقم and then class. یعنی کنترلر معرفی میکنیم که برای about request کدام کنترلر اکسس کنه، pages کنترلر class اکسس کنه this one, and then in that بعدن در array index دوم چی را میگیم در callable در action methodش میگیم. اینجا ما شما گفته میتونیم که در داخل pages کنترلر که آمد کدام متد get about متد که ما شما جور کردیم ای را میخوایم که اکسس کنیم. Now just save it and then get back to your project. حالا اگر ما شما با about route request میکنیم it will return the same thing. یعنی میبینید پیش ما از اینجا ریترن کرده بودیم as if this.
حالا ما برای گفتیم که به about route که request میشه go to this class and in that controller class there is a method called get about. وقتی که با get about در این کلاس میبینیم که در آخرش ای about page return کرده. And the same thing that we did yesterday. اگر خواسته باشیم که یک لاجیک اکزیکیوت میکنیم و به این پیج که میره مثلا about message که خود ببرد you can just do it. مثلا give it a width and then in here مثلا میگم که message and then pass the value of the msg. Now این مسیج اگر خواسته باشم که در about page در یک جای access کنم, so in about page where can we do that? Maybe in here about Laravel, instead of this I wish to use this blade sign text and print this dollar message. Now you save and refresh. You will see hello all, who we are, know who we are. این مسیج از کجا میاد؟ ای از داخل کنترلر. یعنی که it could be any logic. وقتی که کل لاجیک ما ایج execute کردیم at the end we wish to return our results to a view and in the view then we can manage that. This way we can create controllers in Laravel, and if you know PHP object oriented, if you know classes and methods, then you can just easily handle any application logic in here, and it is never fixed. Whereas her application, her project different scope dora, different requirement dora, it might contain different functions, different methods and different logic, and at the end you wish, if you wish, you can return anything from this logic that you have written. All right, so that is it about the controllers. There are many things about the controllers which unfortunately we cannot directly work on it, but it will grow when you work. It will, your experience will build up step by step. وقتی که شما بیشتر به کار میکنین you will definitely do it. The same thing we can do for any of them. مثلا اگه کلی شمالی بخوایم که امی رقم manage کنم, let's say these are the students, then what can I do? I can just grab all this logic from here, cut it, go to my pages controller and create a different method for it. مثلا برای دوم route request ما که اگر با می controller روان میکنم, اگر میخوایم که نه متفاوت controller باید متفاوت باشه, ولی چون که ما پرکتس داریم فقط کل راوتر رو برای هنوز اینجا منیج میکنم, پس آنتر شاید جداش کنیم. So now for example if I wish to say get students بنامه از یک مethod داشته باشیم و در یک کلی لاجیک خود پیس میکنم, یعنی same logic from there, anything that we have done. حالی سعی کنین اگر من میایم و اینجا stds access میکنم, std, you can see it won't return anything. But as you can در web.php file اول request ما learn میکنه, اینجا که میبینیم برای std ما یک empty anonymous function داریم, it doesn't do anything. حالا اگر replace میکنیم, then we can say that while someone request for the std and if it is a get request, then send them to the pages controller class, and in that class we have a method called get students. You can see already bari mauzu class kole method or access method. Now if you wish to refresh it, you will see your view and the data that controller method sends, this 13,800. Same is for any of the other things. So this way if you see pageathon, web.php pageathon یک لاین کد برای هر یک راوت ریکوست فقط اینجا میاد و ما شما اینجا باز مستقیم در داخل پیجز کنترلر را هندل کرده یا در داخل هر کنترلر که باشه اینجا باز different categorization کرده را manage میکنیم and we will have a very clean and neat file. Now if you get there to your terminal and run the previous command of php artisan route list, اگر این کماندار شما ران میکنیم, حالی شما ایده میتونید که اگر یک نفر با std راوت ریکوست میکنه, ببینید که چی گفته که ای std راوت ریکوستشان در پیجز کنترلر میره و در پیجز کنترلر get student متد برایشان کال میکنه. حالا اگر ما شما من حیث دیولپر یا که پراجکت در گروپ کار میکنیم, میبینیم که کدام راوت ها چی رقم منیج شدن یا اگر با کدام راوت ما کجا باید برم. If you just wish to see your route list, it will automatically redirect you to the logic file
and the section of that logic file using this route list. Same is for the case of about. در about میگه که در pages controller در get about method actionش redirect شده and the test is still a closure and this root route is still a closure. یعنی اگر یارم ما بخوایم یارم میتونیم که امیر رقم manage کنیم, but I wish to let them be the closure and these be managed by these controller files. So this is how we can just create a simple controller. And more than that, as said, اینجا هر لاجیکی که بخواید you can just write it based on the requirement. برای هنوز فقط این جای شبیه بینیم باز پاسانتر آمده. وقتی که بگید مدل ها و مایگریشن ها کار کردیم در اینجا ما باز یک مفید لاجیک نوشته کرده, ریکارد استفاده کرده, ریکارد جور کرده باز روان میکنیم. For now let it be there. So this is a simple controller. Furthermore, ما شما یک نوع دیگه کنترلر را داریم که او را ما شما میگیم resources controller. یعنی وقتی که ما شما سیمپل کنترلر ساختیم it was all blank, all empty, هیچ چیز نداشت با جز از این که فقط یک کنترلر را برای ما بساخت. حالا من میگم که نه, من میگم یک کنترلر داشته باشم که او already کل ریسورسز متدای ما را داشته باشه. یعنی که کنترلر داشته باشم که او را اگر من کت یک مدل استفاده میکنم او برای ریکارد شو کردن, برای ریکارد دیلیت کردن, برای ریکارد اپدیت کردن, برای ریکارد فایند کردن, برای ریکارد استور کردن, برای هر یکی از این اپریشن ها بیلت ان متد ها داشته. موستلی ریسورس کنترلر کتی مدل ها استفاده میشه برای دیتابیس اپریشن ها. اگر اون هدف نباشه ما شما از خود برای خود رقم یک بلانک کنترلر را ساخته از خود یک لاجیک دیولپ میکنیم. ولی اگر من حیث مثال قسمی که ما پیشتر مو دیتابیس داشتیم برای استودنتس و یک تیبل استودنتس داشتیم, حالا اگر بخوایم که کل کراد اپریشن های ما در داخل یک کنترلر بیای و already managed باشه برای ما, then what we can do, we can just create a resource controller for that. وقتی که بخوایم یک resource controller را بسازیم, what do we need to do? It's just as easy as creating a controller segment. قسمی که کنترلر را می ساختیم PHP artisan make controller. اینجا already تایپ نمی باشه ای را برایتان بگم. ما که اینجا already تایپ دارم, این خاصیتی از این IDE از editor از PHP Storm که از previously typed command ها را نگاه میکنه. وقتی که باز ما کی اپ این کی داون میزنیم این کلی کاماند هایش اینجا پیش ما میاد. و اگر شما در دیگه یک environment باشین you have to write it. یعنی همون رقم قسمی که پیشتر نوشته کرده بودیم PHP artisan make controller, or you can just write it from scratch. Just write PHP artisan make controller and then give you a controller name. For example, if this is a student's controller or maybe a student controller امیر رقم اگر ما یک کنترلر میسازیم that will just create a blank controller. قسمی که پیشتر یک ساده سفید پاک کنترلر برای ما جور میکنه, جایی که برای هر کار ما از خود یک متد باید نوشته کنیم. ولی اگر میگیم که نه ای باید کل resource related method را داشته باشد, then you can just make it a resource controller. برای اینکه ریسورس کنترلر بسازیم I think there is a thing called -r تا که یک ریسورس کنترلر شود, or you can just make it right -resource. و اگر نمیفهمیم که چی رقم نوشته کنیم بازی جا dash or maybe double dash help نوشته کنیم. let me just see if it is a dash or double dash help کی نوشته کردیم. میبینین که کلی help براتون جا میکشه که بعد از اینکه شما این کاماند نوشته کردین شما چی کارا را کرده میتونین. یا PHP artisan make controller کدام دیگه کاماند را سپورت میکنه و ایره داده میتونه. یا شما ایده میتونین که در کلی از این چیزهایی که ما با یک کنترلر کرده میتونیم یکی از این اپشن ها dash r است. dash r یا double dash resource. یعنی اگر فقط شارتکتش نوشته میکنین dash r, اگر فول نامش نوشته میکنین double dash resource. هر طریقه که استفاده میکنی براتون چی میسازه generate a resource controller class. یعنی براتون یک normal controller نه بلکه resource controller class براتون میسازه. now you can just wish to create dash r or double dash resource. آره مثلا ما پس همون کاماند میارم و اینجا dash r کدش نوشته میکنم. now if I hit enter you will witness that a controller has been created successfully in this path. حالا اگر ما شما پس در کنترلر دایرکتری خود بیایم ببینید که پراجکت ریفرش شود, اینجا شما میبینید که ما student controller.php یک نوع کنترلر را ساختیم. اگر این را شما باز کنید میبینید که خالی کنترلر نیست. This is an already designed controller for the CRUD operation. Not just CRUD any operation, but you can just
use it for the CRUD operation most efficiently. ببینید همون رقم است هم یک student controller را ساخته که از controller extend شده، فقط تفاوتش است که it is already documented and it is already designed. اینجا already یک index method داره، ای already یک create method داره، ای already یک store method داره، show method داره، edit method، update method and destroy method، تا که ما شما efficiently بتانیم از یک مادر اینجا استفاده کرده کل کرد اپریشنش در این متدای رلوونتشان استفاده کنیم. اینجا کامنتایشان میبینین store a newly created resource in the storage, or just you can just use it for any purpose, but if you wish you can use it for the CRUD operation as well. So this is called a resource controller. ولی برای ریسورس کنترلر پسانتارا ما مدل ها رو خوانده و استفاده میکنیم فار ناو. اگر ما شما بیایم که راوت های ازی را منیج کنیم، برای هر یک از این متد ما شما باید که یک راوت در web.php رجیستر کنیم این رقم که برای ازی فامانده شود که برای کدام ریکوست در student کنترلر برای ایندکس ریدایرکت شود، کدام ریکوست برای student کنترلر در create ریدایرکت شود و کدام ریکوست که از فام اینجا میبینین ریکوست کلاسی که پیشتر ما گفتم در اینجا ما استفاده نکرده بودیم ولی استفاده شده. این ریکوست کلاس باز فارم دیتا را که به این راوت ریکوست میشه که خود آورده اینجا ما شما یک دیتا را پروسس کرده یا استور کرده میتونیم. همین رقم برای شو این آل دات برای هر یکی از این متد ها علی ما باید در web.php فایل یک راوت منیجمنت داشته باشم. یعنی اینجا باید بگویم که route هم میخوایم manage کنیم. so route and then the method of the route مثلا get route باشه. مثلا میگیم که اگر get route با student باشه، student در کجا بره؟ آره میگیم که در student controller بره، student controller و در student controller class باز با کدام method بره. then you can just give it the index مثلا این رقم این باید داخل اره باشه. با همین رقم مثلا میگیم که اگر میخوایم دیتا را استور کنیم باز میگیم که اینجا یک راوت را رجیستر کنیم، برای اینکه استور باید در این متد بیانی، در متد استور که ریکوست هم کتی خود بیاره. اینجا برای ریکارد شو کردن اینجا، مثلا برای پیج ریترن کردن، برای استور کردن اینجا و دیتا را که حال استور میکنیم باید که متدش هم پست باشه. اینجا میگیم که وقتی که پست ریکوست میشه با نام استودنت، اینجا get request با نام student میشه، اینجا post request با نام student میشه. باز مثلا میخوایم که ای باید در student controller بره و در student controller class ما میخوایم که با store method بره. این رقم این دو شد. با همون ترتیب 3 4 5 6 به هر یکی از این متدالی در web.php یک راوت ما شما نظر به ایونتشان، نظر به اکشنشان و متدشان اسپسیفای کرده میتونیم که با کدام عمل get request شود، با کدام عمل post request شود، با کدام عمل delete request شود، با کدام عمل pull request شود، یعنی برای date pull شود، برای create شود، برای خاطر استور کردن پوست شود. این رقم different متدش گفته، کیوردش اسپسیفای کرده و ما شما این رقم متد اسپسیفیک در داخل کنترلر ریسورس برش ریدایرکت کرده میتونیم. ولی از این که آسان را که ای خودش توسط یک لاین کود بر هر یکی از این متدها در ریسورس کنترلر یک راوت رجیستر کنه و منیج کنه. باز ما یک سپسیفیک ریکوست تایپ برای داریم. ما مثلا بگیم که we want to manage a route و راوت ما ریسورس تایپ است. then you can just give it the name of the resource. یعنی get need, post needs, delete needs resource type است. وقتی که ما شما برای میگیم که resource type است، ای automatically get, post, pull, delete ای کل ریکوست ها را با نام هایشان automatically manage میکنه. ولی فقط ما اینجا دو چیز برش میگیم، یکی که این ریسورس را با کدام نام منیج شود. مثلا ما میگم که با نام student منیج شود، بعدن این میگه که کدام ریسورس کنترلر است که با این student راوت ما را منیج میکنیم. حالا اگر ما بخوایم اینجا نام ریسورس کنترلر خود گفته میتونیم که عبارت از student controller class می باشه. as if this. and let me just be precise, I'm not sure که داخل اره باشه یا نباشه. برای ما شما کدام specific method کال نمی کنیم.
وقتی کی رقم ایندیپندنت کنترلر را باشه ما برش یک اسپسیفیک متد کال میکنیم نه که برای زیر راوت مثلا در کدام کنترلر به کدام متد بره. وقتی که ریسورس ما گرفتیم فقط به یک نام در داخلی کنترلر ای هر قدر متدایی که وجود داره 5 6 تا ای کلش اتوماتیکلی جور میکنه. به خاطر نیاز نیست که ما بگیم که برای زیر راوت specific actionش هنوز معلوم نیست به کدام متد بره. It will automatically create all of that for us. So okay, so now if we wish to see the route list, go to the terminal and run the command of php artisan route list, hit enter. If we are fine we will see the route. If not میبینین که همون طریقی که ما شما استفاده کردیم that is not acceptable. Maybe اینجا ای در داخل array نمیآید. So I just cut it from array. And now if I get back here and refresh our route list, now we are seeing our route list. یعنی by convention وقتی که ریسورس کنترلر میگیم چون متد اسوسییتد نمی باشه در داخل ارے سنتکس نمیگیره، مستقیما کلاس معرفی میکنیم با کیورد. اینجا اگر شما بیاین اینجا متوجه شوید که با نام استودنت برای ما چند راوت اتوماتیکلی منیج کرده. 1 2 3 4 5 6 7 7 راوت اتوماتیکلی توسط یک لاین آف کود منیج کرده. اگر ما ریسورس راوت اینجا رجستر نمیکردیم مجبور بودیم که 7 لاین آف کود به خاطر 7 تایپ آف ریکوست اینجا اکسپلیسیتلی خود ما نوشته کنیم. get post pull و با different کیوردایش. ولی اینجا شما ایده میتونید که کلشان به student manage است and if you see in here ای با different متدا در داخل student controller automatically map شده. یعنی اینجا براتون میگه که اگر اکشنتان get باشه، ریکوستتان تایپ get یا head باشه و شما student access میکنین it will be mapped to the student.index. یعنی در student controller با index متدی automatically map شده. اگر با می student شما با متد post request میکنین ای در student controller در store میره. اگر شما student با create access میکنین student slash create به این رقم syntax it will be mapped to student controller and the create method. با مو ترتیب شما ایده میتونیم که با put request با delete request با different request ها چی رقم ما شما میتونیم که با هر مثد از این student controller خود برسانیم. Now see حالا ما مثلا این را استفاده میکنم. ما میگم اگر برای index page request میاد این برای ما یک view ریترن کنه. باقی کارایش سیم است. فقط اینقدر سپورت ریسورس کنترلر برای ما میداد که اتوماتیکلی کمپلیت استراکچر یک ریسورس منیجمنت برای ما در کنترلر میده و ریسورس راوت اتوماتیکلی کلی راوت های ما را منیج میکنه. other than that قسمی که در یک سیمپل کنترلر ما شما لاجیک خود میمانیم اینجا مانده میتونیم. مثلا من میگم که I wish to return a view and the name of that view is مثلا که اگر بخوایم اینی ویو برش ریترن کنم ما میگم که در داخل students directory یعنی پاتی اگر ما میتیم به خاطر ویو ریترن کردن از ویو با بات باید پات بتیم یا اتوماتیکلی میفهمه که ویو گفتیم در داخل ویوز directory میاد. باز در داخل ویوز directory ما میخوایم که در students directory بره. in the students directory we have a blade file called student list.blade.php نیاز نیست. That's it. حالا اگر برای student list در داخل ازی فکر کنم که ما شما کدام variable expect میکنیم یا فی variable expect میکنیم اگر برایش روان نکنیم از این کنترلر ای فی variable باز برای ما error میده که not known as undefined است. So now I have to send some data for the fee. مثلا اینجا میگم که with با کی فی برای ما مثلا یک ولیو 50,000 را ریترن. Now just save it and if you wish to see اینجا already route register شده با student در راوت لیست شما دین اینجا خب براتون نشان نمیده چون که اینجا ریسورس است برای که شما آدم میفهمه که استودنت با ریسورس که باشه کل ریسورس راوت ها یک رقم منیج میشه. گیت ریکوست که با استودنت میکنیم اتوماتیکلی با ایندکس مپ میشه. ولی اگر کس نمیفهمه در ترمینال که آمدین اینجا دیده میتونین که اگر ما میخوایم که با ازی ایندکس متد استودنت کنترلر خود برسانم راوت ما باید این رقم باشه. با نام student ما باید که get request پاس کنم. now اگر ما میاییم در داخل اپلیکیشن خود
و اینجا نوشته میکنیم که student، یه استودی جدا منیج شده، student جدا منیج شده. اگر ما میگم که student و چون که ما در URL هستیم we are automatically passing a get request. If I hit enter you will see که automatically همون student blade برای ما ریترن میشه که ولیوی 5000. ولی اگر ما اینجا نوشته میکنم std ای different منیج شده، ای پیج باز هم برای ما ریترن میشه ولی او از پیجز کنترلر برای ما ریترن میشه. اینجا شما ایده میتونین get student method کال میشه، این لاجیک رن میشه، این پیج برای ما ریترن میشه و فی. ولی وقتی که ما شما student نوشته میکنیم student، این باز توسط از ریسورس راوت ریدایرکت میشه در student کنترلر با index و در index ما این پیج کتی ویلیو 5000 ریترن کردیم. So this way you can see that we can access any of them. بریزیو خواهی باید specific به اصطلاح method هم ریدایرکت شود. یعنی برای که ما میخوایم در استور بیام then I have to specify the method post. اگر مثلا برای show میام then I have to return such a value. اگر نی برای show نمیام یعنی سعی کنین اگر ما خواسته باشم برای show method بیام اینجا راوت ما باید این رقم باشه، باید یک get request باشه student and then backslash a student id. او id automatically میایه برای فیلد، برای فیلد سی. اگر ما از اینجا فقط مثلا ایکو کنم hello وقتی ریترن کنیم اینجا خب ایکو نمیشه، از کسی که ریکوست کرده برای زو hello را ریترن میکنیم. ناو سی اگر ما راوت با مو ترتیب برش میتم اتوماتیکلی به اوجا میره. ترتیبش است که ما بگیم student بعد از اینجا بگیم backslash and then مثلا a value any value مثلا 2. اینجا میبینید این اتوماتیکلی میاد hello را برای ما ریترن میکنه. بخاطر ازی که based on the request type based on the route type اگر این رقم یک راوت ما میتیم student and then backslash a value ای automatically و متد ما get باشه automatically ما را در student controller با show redirect میکنه. ولی اگر همی سنتکس ما میگیم که student slash a value و بعداً متد ما put باشه ای ما را باز در edit redirect میکنه update. و اگر بگیم student slash a value یعنی که یک ID student و متد ما delete باشه automatically ما را با destroy method redirect میکنه. این متد را خواهی ما شما از طریق URL که کار میکنیم automatically متد ما get می باشه. ولی اگر از کدام فارم دیتا را پست میکردیم از کدام بٹن یا ایونت دیتا را پست میکردیم then we can specify the method. قسمی که در فارم شما دیدین ما شما متد را specify کرده میتونیم که put باشه delete باشه get باشه post باشه کدام request type HTTP را ما میخوایم همون را ما ریدایرکت کرده میتونیم. That was it. This is how we can create controller. Furthermore ما شما تانوز که نیاز داریم در این موضوع کنترلر قسمی که پیشتر گفتم نهایت بحث کلان است چون این مکمل کنترلری مکمل framework explain کرده با different purposes و کلش حال ما استفاده نمی کنیم. But if you wish you can just get here and search for the read some the first 4-5 paragraphs or section you will get the concept of the basic controller or maybe the resource controller and then the resource routes in here. یا شما basic controller create کردن و یوزر ادامه میتونین. And this is the second most important part of Laravel که ما شما در MVC اول دیدیم که views چطور manage میشه create میشه routes شان و then we see the controller ها چطور create میشه and the two type of controller that we will mostly use the normal simple blank controller and the resource controller. After this we will work with the models in the migration. یک بار که کتیزو مشنا شدیم then we do not need to learn anything, then we just will work on a project or an application and then we will be able to use this framework efficiently. So I think that is sufficient for today. برای که باز زیاد سرتان نشه. If you have any problem do let me know. If not just keep working and practicing with controllers routes and views, the most three important basic sections of Laravel. After that we will work with models and migrations and anything that comes along our way to accomplish our objective to work on a project. دیگه لاراول یک بسیار فریمورک میفهمین که کلان است انترپرایز است این رقمی هم نمیشه که مثلا ما شما start to end کنش بخوانیم. I think I have lost the connection but anyhow if you can hear me that is it for today. Let me pause the recording and we'll talk later.